جوانان، خواهران و برادران قابل قدر. سالروز پیروزی جهاد مردم افغانستان را به شما و از طریق شما به کافی ملت افغانستان تبریک عرض می کنم. واقعا هشت ثور سالروز پیروزی ایمان بر آهن بود، پیروزی مشت بر شمشیر، پیروزی اراده ملت بر ابرقدرت. این پیروزی به شما مبارک باشد و ما در این پیروزی درود میفرستیم بر روح همه شهدای افغانستان، شهدای نامدار و شهدای گمنام افغانستان، شهدایی که در سنگر رویارویی در برابر اشغالگران استادند و به شهادت رسیدند، شهدایی که در زندانهای خوفناک رژیم کمونیستی به شهادت رسیدند و شهدایی که در دیار هجرت بر نجات از وضعیت هجرت کردند، در راه هجرت به شهادت رسیدند. برادران و خواهرای عزیز، ما هشت ثور یک حادثه تصادفی یک روزه حساب نکنیم. ما هرگاه از هشت ثور نام میبریم، ایره یک عظمت تاریخی در تاریخ افغانستان حساب کنیم. ما سپاسگزاری میکنم از لوی جرگه قانون اساسی افغانستان که توسط مجاهد مردان چنین روز درج قانون اساسی شد و مسئولیت کلان به دولتهایی که به اراده مردم افغانستان شکل بگیرند مسئولیت سپرتا این مناسبت تاریخی را در مقاطع مختلف یاد بکنند و فراموش نکنند. هشت ثور یک حادثه تصادفی نبود. ما هشت ثور را از دو منظر به ارزیابی میگیریم. یکی ارزیابی که بستگی به حقیقت تاریخ دارد و یکی هم وقایعی که در بعد از هشت ثور اتفاق میفتد. ما حقیقت تاریخ در هشت ثور به این برچسب میدیم که پیروزی اراده مردم افغانستان در برابر اشغال بود. شوروی ها بعد از محاسبات جغرافیایی، بعد از محاسبات سیاسی و ژئوپلیتیکی در برابر دشمنای کلان خود یعنی غرب، همچنان با تفکر بنیادین اسلام یعنی مسلمانان قرار داشت. زمانی که انتخاب میکند افغانستان به عنوان یک معبر عبور در برابر منافع خود، افغانستان انتخاب میکند، پیش زمینه ها میسازد بر تأسیس حزب به نام حزب دموکراتیک خلق، ای را به قدرت میرساند و باز ای وسیله سرکوب مردم افغانستان میشد و مردم افغانستان در واکنش به ای عملای ضد ملی و ضد انسانی به پا میخیزد و سنگر جهاد تشکیل میدهد تا بر آزادی خود استادگی بکند. شک نیست که اشغال افغانستان هم تبعات ملی داشت، هم منطقه‌ای داشت، هم جهانی داشت. واقع در سرزمین افغانستان شده بود. افغانستان آماج قرار گرفته بود. در خط اول مردم افغانستان قرار داشتند و مردم افغانستان بودند که بر نجات از خود سلا بردارند، با تمام وسایل و ابزار دست داشته، از کلنگ تا بیل تا تفنگ متوسل شدند، در برابر اشغال استاد شدند. حتی در اقشار مختلف افغانستان ایتو نبود که ما فرهنگ کلان جهاد منحصر به تفنگ و سنگر بدانیم.
حتی دانشجویای عزیز ما در اون زمان هم از دخترها و پسرها هم از خواهرها و برادرها در دانشگاه ها، در مراکز علمی، حتی افسران اون زمان، سربازا با قیامایشان در صفوف قوای مسلح علیه اشغال استاد شدند. اقدام رژیم کمونیستی هم سرکوب مردم بود. ملا را از مسجد به جرم نماز می برد، موسفید از قریه به نام اشراف می برد به شهادت می رساند، بچه های مکتب از مکتب به جرم نماز خواندن می برد که حتی سن قانونی را هم نداشتند. این هم عملی بود که توسط حکام رژیم در اون زمان صورت می گرفت. این عمل واکنش سرتاسری داشت، واکنشش در سطح ملی بود. اقشار مختلف قیام کردند. در اون زمان احزاب و سازمان های به اون حد عظمت نرسیده بودند که ما نسبت بدیم عامل محرک. بله، قیام مردم افغانستان توسط تنظیم ها یا احزاب سیاسی که در اون زمان محدود بودند، زیر پوشش نهضت اسلامی افغانستان، جمعیت اسلامی افغانستان، حزب اسلامی افغانستان و چند حزبی که در اون زمان مطرح بود، اینا تانستند یک آدرس بر محور شدن برای دوام جهاد در یک رهبری بودند. اما فداکاری توده افغانستان بود که تانست شوروی ها را به شکست مواجه بسازد. مسئله دوم مسئله منطقه‌ای بود. شک نیست که کشورهای منطقه اینا هم در گذشته عضو پیمان سنتو و سیتو بودند، از خاورمیانه گرفته تا جنوبی آسیا. اینا هم پیمان با غرب بودند. اینا هم خطر کمونیسم و شوروی را بر منافع خودشان می‌دیدند که اگر افغانستان اشغال شود و اگر شوروی‌ها در افغانستان موفق شوند، گام دوم تعدید منافع خودشان و قلمرو خودشان بود. اینا خط اول که افغانستان بود اینا را حمایت کردند، هم مکانی بر هجرت شدند و هم وسیله بر کمک به جهاد افغانستان شدند. ما کمک های بلایوز هر کسی که به جهاد افغانستان در اون زمان کمک کرد ما سپاسگزاری میکنیم. شک نیست امریکا به عنوان یک ابرقدرت در جریان جنگ سرد حریف کلانش شوروی بود. اینا هم این مسئله را درک کردند که اگر افغانستان اشغال شود منافع جهانی غرب تهدید میشه. پس اینا هم بودن به خاطر از اینکه بتانند بهره برداری بکنند جهاد افغانستان کمک کردند. اینا نه کمکشان به ای که اسلام به پیروزی برسد، چرا شکلگیری خود امو جریان جنگ سرد تقابل سه مکتب فکری بود: کمونیسم، اسلام، لیبرال دموکراسی. در این جنگ کمونیسم هدف مشترک شد، کمونیسم آماج قرار گرفت، کمونیسم وسایل مختلف در برابرش اساس شد. امی بود که در جنگ سرد در جهاد افغانستان که شاخه گرمش بود شوروی ها زمین گیر شدند، شوروی ها شکست خوردند، حزب حاکم شکست خورد و پیروزیش هم در امی روز که اشت سور بود، پیروزی جهاد افغانستان در تاریخ افغانستان که حتی دنیا ای را یاد بود میگیرد، ای پیروزی بود و ای پیروزی را به شما تبریک میگویم. از یاد نبریم ارزان هم ای پیروزی نصیب ملت افغانستان نشد. ما 1.5 میلیون شهید دادیم. او وقت نفوس افغانستان از 14 میلیون 15 میلیون تا 20 میلیون نرسیده بود. شما اگر محاسبه بکنید جمعیت امروز شما را زیر یک چتر چند نفر است، شما این را ضرب در چند ساخته میتونید که 1.5 میلیون شهید شود، شما حساب بکنید. یا این که ما در حدود 3 میلیون مهاجر که با پای خود با جبر رفتن به پاکستان و کشور همسایه ما، یا 2 میلیون به ایران، یا چند میلیون هم به کشورهای اروپایی، اینا به انتخاب خود نرفته بودند، اینا به خوشی خود نرفته بودند، اینا را جبر برده بود، بمبارد برده بود، کشتار برده بود. این انتخاب نبود. ما نباید اهانت بکنیم مردم افغانستان که جهاد افغانستان وابسته به امریکا یا وابسته به پاکستان و استخبارات منطقه بود. هرگاه اگر ما بگوییم که رستاخیز عظیم ملت افغانستان که جهاد بود ای وابسته به شاخه های استخباراتی بود، ای اهانت و توهین کلان به خون 1.5 میلیون شهید افغانستان پنداشته می شود. این ملت افغانستان مزدور کس نبوده،
فقر قبول کرده، تنگدستی را قبول کرده، اما آزادی خود انتخاب کرده. در تمام مقاطع تاریخی حرکت‌های ملت افغانستان برای آزادی بوده، آزادی عنوانشان بوده. این حقیقت تاریخ بود. عواملی که باعث فروپاشی و شکست کمونیسم بود دیدگاه‌های متفاوت است. ایده میگن که اقتصاد ورشکسته شوروی بود که سبب شد که تا عقب نشینی بکنه و جهاد افغانستان رها بکنه تا مجاهدین به پیروزی برسد. بله، اقتصاد تعیین کننده است، اما مقاومت ملت افغانستان و مجاهدت ملت افغانستان یک هزینه کلان به ابرقدرت شوروی بود که زمینگیرش ساخت و شکستش داد. دو، ایده میگن که رهبری ناسالم گورباچوف بود که نتانست امتداد به این مکتب داشته باشد در رهبری شوروی به عنوان یک ابرقدرت. نه خیر، ما از بود فلسفی محاسبه میکنیم تفکر مکتب مارکسیزم. مارکس میگه حرکت مولود تضاد است، اگر تضاد نباشد حرکت نیست. و همچنان مرحله های تاریخی رو به پنج مرحله تاریخی تقسیم میکند، از کمونی اولیه تا بردگی تا فیودالی تا سرمایه‌داری و تا کمونیسم یا سوسیالیسم. پس خودش میگه که حرکت مولود تضاد است، اگر تضاد نباشد حرکت نیست. خود در تناقضگویی خود اعتراف میکند که مکتب مارکسیزم یک جهانبینی ایدولوژیزا ندارد که تفسیر زمان داشته باشد و پاسخده هر عصر باشد. این خود به لحاظ فلسفی هم قابلی بود که باید فرو میپاشید. سوم میگن که کمبود تجهیزات و یا عدم مدیریت جنگی بود در افغانستان شوروی ها شکست خوردن. نه خیر، این را بفهمند، امریکایی هم تجربه کردن در افغانستان که هیچگاه آتش آهن در برابر اراده ملت یا مردم به پیروزی نمی رسد. کم من فیعت قلیلت غلبت فیعت کثیرت بازن الله، یک مشت کوچک مردم، مردم با ایمان در برابر قدرت های تا دندان مسلح تجربه شده که به پیروزی می رسد و پیروز می شود. این پیروزی، پیروزی ملت بود. این یک حقیقت تاریخ بود. برمی گردیم به واقعیت ها. بله، ملتی که به پا بخیزد برابر ناهنجاری ها قرار بگیرد اشتباهاتی هم رخ میده. ما نباید بیشتر حقیقت تاریخ ها که پیروزی عظیم ملت است ایرا تحت تاثیر یا تحت شعای بعض اشتباهات نامیمون بکنیم. بعضی اشتباهات بوده، شکی نیست. در جنگ حلوا تقسیم نمی شود، در تبادل دل آتش کشتار می شود، اما هیچ کس قصد کشتن مردم نداشته، اما در قرار گرفتن در دفاع مشکلات پیش می آید. پیروزی جهاد پیروزی بود، اما از یاد نبریم که با پیروزی هشت ثور توطئه ها خاموش نشد، توطئه ها آغاز شد. پیروزی هشت ثور یک آغاز جدید در بازی های کلان جهانی شد. زمانی که غرب در رأس ایالات متحده آمریکا دید که حریف کلان جهانیش به عنوان یک مکتب فکری، به عنوان یک ابرقدرت به نام شوروی شکست، اما در برابر اسلام سیاسی که امو جهاد بود قرار گرفت، حرکت های اسلامی شکل گرفت، آزادی ها درسان شکل گرفت، باستاب جهاد افغانستان از آسیای مرکزی تا شرق افریقا تا شرق اروپا یک بار حرکت های را راه انداخت. روی کرد امپریالیزم، روی کرد لیبرال دموکراسی بر رهبری امریکا متمرکز بر جهان اسلام شد. جنگ های نیابتی راه افتاد، جنگ ها را تنویل کرد، امریکا تنویل کرد. امریکایی که جهاد افغانستان حمایت کرد تا شوروی حریف کلانش بشکند برای زدن اسلام و جلوگیری از پیروزی اسلام، اینا سناریوهای مرتبط ساختند که تا اسلام شکل نگیرد و خطر اسلام و پیروزی اسلام سیاسی را که از بستر جهاد بود ایره از کمونیسم کده خطرناکتر یافتند و اینا دست به هم دادند که باید صدش واقع شوند و این سناریوی پیروزی جهاد و انحراف بکشانند، زیر نام جنگ‌های داخلی قلمدادش کنند. شما دیروز در اخبار شنیدید که اداره امنیت ملی افغانستان چند صد نفر از اتباع خارجی را به نمایش گذاشت که گویا از داعش و القاعده است. خواهرها و برادرای عزیز،
ما درگیر جنگ داخلی نبودیم. بعد از پیروزی جهاد ما درگیر جنگ داخلی نبودیم. دولت موجود دوامی و دولت است. پروسه انتقال در بعد از 2001 تای رهبری سازمان ملل متحد امو دولت انتقال داد. امو مشروعیت سیاسی که به رهبری پروفسور استاد ربانی رهبر شهید افغانستان و همچنان رئیس جمهور دولت اسلامی افغانستان بود، از یاد نبریم که در یک مراسم بین المللی انتقال قدرت صورت گرفت. ما اگر او دوره را دور جنگ داخلی قلمداد بکنیم، امروز هم خیلی درگیر جنگ داخلی استیم، هم به لحاظ حقوقی، هم به لحاظ سیاسی، هم به لحاظ تاریخی. دولت امروز دوامی و دولت است، دشمن امروز دوامی و دشمن است. ما چطور میتونیم که خلاصه بسازیم مبارزه حق در طی 20 سال خلاصش بسازیم؟ پس اینایی که نمایش میدن در اتباعی خارجی را، مگر ما در دوران مقاومت و دفاع از دولت اسلامی افغانستان در برابر اینا قرار نداشتیم؟ اسامه بن لادن کی بود؟ اتباعی تجهیز شده از سرزمین هایشان مگر تاکستان شمالی ما را حریق نساختن؟ در استراتژی سیاست زمین سوخته قتل عام و کوچ اجباری از یک کولنگ تا مزار تا شمالی تا نقاط مختلف به خاک و خون نکشندن؟ او را چطور به انصافانه ما جنگ داخلی بدانیم و تنها و تنها امی دوره را که خود امریکایی ها سناریو میارند و حکومت شکل میدند و آدم هایی را میارند در اصلش انتصاب میکنند پوشش میدن برش، با این را یک نقطه عطف در تاریخ خود مثبت ارزیابی بکنیم. شکی نیست ما در واقعیت های تاریخ میشینیم اشتباهات خود پی میبریم، واقعا اشتباهات صورت گرفته، اما ما نمیتونیم که حقیقت تاریخ به این اشتباهات بتونیم نادیده بگیریم. این بسیار فکر میکنم کار درست نخواد باشه. پس امروز هم که نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به دفاع از افغانستان مبارزه میکنند، یادتان باشد دوامی همون مقاومت، دوامی همون مجاهدت بر دفاع از افغانستان، امنیت افغانستان و عظمت افغانستان است. ما امروز از آدمای طفیلی بادآورده فرزندانشان در کنار فرزندان مردم افغانستان در سکتور امنیتی و دفاعی نمیبینیم. امروز فرزندان شهید ما شهید میشوند، امروز فرزندان معلولینی ما در خط اول مجاهدت و مقاومت قرار دارند. هیچگاه بادآورده ها، هیچگاه طفیلی ها، هیچگاه اینا در تاریخ نقش نداشتند. حسادت ایناست که خود تصویر خود در زمانی که در تاریخ نمی بینند برای جرح تاریخ سازا همیشه سناریو می سازند. همیشه از یاد نبریم یک ملت از سه چیز صدمه می بیند. اول کانون خانواده را اینا از هم می پاشند. دوم نهادهای تحصیلی را اینا صدمه می زنند. سوم ارزش ها و هویت ها را هدف قرار می دن. امروز چرا هشت ثور است ما یک بیرق ملی افغانستان مطابق قانون اساسی در هیچ جای جاده شهر نمی بینیم؟ چرا؟ این اهانت و توهین بزرگ به خون 1.5 میلیون شهید و جهاد افغانستان بر به حقیقت تاریخ افغانستان نیست؟ از چه دفاع میکنیم؟ زمانی که اداره ما مرتبط به ارزش های تاریخی ما شکل نگیرد، ارزش دفاعی چیست؟ ما امروز سناریوی صلح هم میبینیم که عنوان میشد. ما طرفدار صلح هستیم، ما خواهان صلح هستیم. جهاد ما به منظور صلح بود، جهاد ما به منظور پیروزی بود، جهاد ما بر ساختن حکومت واحد افغانستان بود. پس ما میخواهیم که در صلح با هر طرف جنگ رای حل پیش بگیریم تا با هم برادری و یک اخوت در شکل دهی آینده افغانستان داشته باشیم. این آرزوی ماست، هیچ بهانه در کار نیست. ما خواهان صلح هستیم. اما صلحی که به نام با عزت خوانده میشد، این را بفرمایید تعریف کنند صلح با عزت و صلح بی عزت یعنی چی؟ ما همیشه سرنوشت جنگ با جنگ تعیین کردن نمیتونیم. پایان هر جنگ صلح است. پس ما خطاب ما به کسایی که مخالفت با دولت اسلامی افغانستان میکنن، خطاب ما به اونا هم است که بالاتر از این دیگه افغانستان گنجایش این جرحا را ندارد. ما در حدود 3 میلیون که در پاکستان مهاجر داشته، مال 6 میلیون شده.
دو میلیونه که در ایران داشتم 4 میلیون شده. ارقام خودشان میدن. وقتی که خودشان میدن، امروز فقر، تنگدستی، مصیبت ها و ناهنجاری ها در جامعه افغانستان دامنگیر مردم افغانستان است. پس اونایی که میخواین از راه جنگ و پیروزی برسن، شک نیست شاید قلمرو را از راه جنگ تسخیر کنند، اما اداره کشور با جنگ مدیریت نمیشه. اگر اداره جنگ با جنگ مدیریت میشد، از شوروی که توانمند هیچ کس نبود، از امریکا هم که توانگر هیچ کس نبود، اما امریکا و شوروی اعتراف کردند که در افغانستان نمیتونند. پس امروز توپ در میدان خود افغان ها است. افغان ها با عقلانیت سیاسی باید امروز محاسبه بکنند. آینده سیاسی افغانستان با یک برنامه ریزی دقیق و مدون که هم عزت مردم افغانستان باشد و هم تاریخ افغانستان در او بتاند تسجیل شود و این مسائل میتونند کار بکنند. پس یک بار دیگر پیروزی جهاد مردم افغانستان به شما خواهرای عزیز، به شما برادرای گرامی تبریک میگویم و از مجموعه جوانان ملی افغانستان سپاسگزاری میکنم که در کل کشور و در کل پایتخت فکر میکنم که این مراسمی است که شما گرفتید. برتون تبریک میگویم و بازم در آخر درود میفرستم به ارواح طیبه شهدای عزیز جهاد مقاومت افغانستان که برای آزادی افغانستان رزم میدن و همچنان به شهدای نیروهای امنیتی و دفاعی که دوام راه نظامی را به دفاع از کشور تا امروز دوام میدن و هر روز ما فرزند شهیده که فرزند شهیده است که هر روز ما به خاک میسپاریم و ما باز هم توصیه ما به کسایی که در حلقه های کوچک دایه قدرت دارند و یا میگویم که ارزش های ملی افغانستان که خون شهداست، اینا را سبک فکر نکنید. اینا سیل عظیمی است که دامنگیر کل قدرت ها خواهد شد. و سلام علیکم و رحمت الله.